سالها از روزای اوج بازی‌های ویدیویی کلاسیک میگذره، اما هنوزم رازهایی تو دل این بازی‌ها قایم شده که گیمرها رو شگفت زده میکنه. از ایستر اگ‌های مخفی گرفته تا ترفندهایی که فقط با مهندسی معکوس کد بازی پیدا میشن. این رازها گاهی دهه‌ها بعد از انتشار بازی کشف میشن و نشون میدن که دنیای گیم چقدر میتونه عمیق و پر از شگفتی باشه. حالا تو این ویدیو قراره بریم سراغ یه سری از این رازهای جالب که سالها بعد از عرضه بازی‌ها گیمرای کنجکاو تونستن پیداشون کنن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 راز عجیب که سالها بعد از انتشار بازی پیدا شدن. قسمت ابتدایی بازی لاست آف اس 1 اگه با سارا نرین طبقه پایین، بازی رو ببندین، دوباره لود کنین و برگردین به اتاق جل، تلویزیون یه تصویر از مورچه‌ای نشون میده که با قارچی خاص آلوده شده. آلودگی توی بازی با الهام از این قارچ تو دنیای واقعی طراحی شده. سازنده‌ها گفتن که این یه باگ بوده و در جریان یکی از مراحل ساخت بازی که به شیدرها مربوط می‌شده ایجاد شده. اسپید رانری 7 سال بعد از انتشار بازی متوجه این قضیه شد. تو رزیدنت ایول 4 بعد از انفجار هلیکوپتر مایک اگه با اسنایپر به یه ساختمون دور نگاه کنین، یه شکل مرموز میبینین که خیلی شبیه آدمه. اگه به نحوی دوربین رو تکون بدین و به اون نقطه ببرین، معلوم میشه اون چیز یه تصویر دو بعدی از یه مرده با یه کت سبز. هنوزم کسی نمیدونه اون شخص واقعا کیه، اما حدس میزنن یکی از سازنده‌های بازی رزیدنت ایول 4 باشه. بازی سایلنت هیل 2 حسابی روی جنبه بقا تو ژانر وحشت و بقا تمرکز داره. یعنی مکانهای مشخص برای ذخیره بازی وجود داره و هر جایی نمیتونین بازی رو ذخیره کنین و همچنین بازی مینی مپ هم نداره، ولی خب یه راهی هست که بتونین هر وقت خواستین بازی رو ذخیره کنین و یا مینی مپ رو آنلاک. هیچکس سالها از این قضیه خبر نداشت. این ترفند تو نسخه PS2 بازی پیدا شد. اولش باید پایان طنز معروف بازی که به پایان سگ معروفه رو باز کنین. بعدش تو دور بعدی بازی میتونین با کدهای مختلف یه مینی مپ روشن کنین و هر جا خواستین بازی رو ذخیره کنین. بازیکن‌ها تا سال 2018 یعنی 17 سال بعد از انتشار بازی از این موضوع خبر نداشتن. توی یکی از بهترین مأموریت‌های تایتان فال 2 که توش میتونین تو زمان جابجا بشین، اگه توی راهروی آتیش گرفته 88 بار زمان رو عوض کنین، یه در قفل شده باز میشه که یه اشاره به ماشین دلورین تو فیلم بازگشت به آینده داره. تو اتاق 2 تا جسد پیدا میکنین که یه اشاره به فیلم تایم کاپ داره. یکی از جسدها همون ژست ژان کلود ون دم تو یکی از صحنه‌های فیلم رو داره و پاهاش رو 180 باز کرده. این راز 6 سال طول کشید تا پیدا بشه، اونم با یه اشاره از سازنده‌های ریسپان. تو بازی گیرز آف وار 3 تو چپتر دوم اکت دوم 3 تا سکه طلایی رو درخت‌ها قایم شدن. اگه به ترتیب درست بهشون شلیک کنین، یه میدون تیر مخفی باز میشه که توش 5 تا دشمن ظاهر میشن و هر چقدر تعداد بیشتری ازشون رو از بین ببرین، جایزه بهتری گیرتون میاد. این راز 5 سال بعد از انتشار بازی توسط یه یوتیوبر به اسم تکام کشف شد. حالا چطور اون سکه ها رو پیدا کرد خدا میدونه. داکانت یه بازی ویدیوییه که دیگه فکر کنم نیازی به معرفی نداشته باشه. حتی اگه تو بچگی بازیش نکرده باشین، احتمالاً یا اسمش به گوشتون خورده یا یه جایی ویدیوهاشو دیدین. این بازی اولین بار در سال 1984 توسط نینتندو برای فامیکام و بعدش هم برای NES منتشر شد. تو این بازی یه تفنگ نوری دارین که وقتی به یه تلویزیون CRT یعنی همون تلویزیونای لامپ تصویردار نشونه میگیرین، میتونین اردکایی که دارن پرواز میکنن رو شکار کنین. اما چیزی که خیلی‌ها نمیدونستن این بود که میتونستین با یه کنترلر دوم خود اردک ها رو هم کنترل کنید. هرچند این ترفند توی دفترچه راهنمای بازی نوشته شده بود، ولی خب کدوم بچه‌ای اون موقع حوصله میکرد دفترچه رو بخونه؟ برای اینکه این ترفند کار کنه باید تفنگ نوری رو به درگاه بازیکن اول وصل میکردین و یه کنترل معمولی رو به درگاه بازیکن دوم. بعدش بازیکن اول باید ماشه تفنگ رو نگه می‌داشت. اینطوری بازیکن دوم میتونست با کلیدهای جهت‌نما حرکت اردک ها رو کنترل کنه، در حالی که بازیکن اول با تفنگ بهشون شلیک میکرد. تقریباً 4 سال بعد از انتشار بازی تحسین شده نیر اتوماتا، یه مادر به اسم لنس مکدانلد یه کد تقلب عجیب پیدا کرد. بعد از شکست دادن باس پرولوگ بازی که همون اول کار باهاش روبرو میشین، اگه بین چند تا بشکه وایسین و یه کد خاص رو وارد کنین، یهو میریم به اپیلوگ بازی و قسمت تیتراژش که به صورت یه سکانس تیراندازی طراحی شده. تازه این کد منوی انتخاب چپتر و دیباگ رو هم باز میکنه که معمولاً باید 3 بار بازی رو تموم کنین تا بهش برسین. این راز حسابی تو زمان صرفه‌جویی میکنه.
تو نسخه ایکس باکس بازی اسپلینتر سل دابل ایجنت یه مأموریت کوآپ مخفی برای نجات 5 تا بچه پوک فضایی با اسمای بامزه‌ای مثل کوکی و پپرونی تو مرحله زندان الزورث وجود داره. پیدا کردنشون کلی مراحل عجیب و غریب داره و به همین خاطر هیچ کس موفق نشد تا 4 سال پیداشون کنه. آخرش طراح مرحله بازی یعنی سایمن لسل خودش یه ویدیو آپلود کرد که نشون میداد چطوری با یکی از دوستاش این مأموریت رو با موفقیت انجام داده. تو نسخه اصلی بازی رزیدنت ایول 2 اگه 50 بار میز کار وسکر رو بگردین یه فیلم پیدا میکنین که بعد از ظاهر کردنش متوجه میشین که عکسی از ربکا چمبرزه. هیچ وقت توضیح داده نشده که چرا وسکر عکس ربکا چمبرز رو به طور مخفیانه تو میز کارش نگه میداره، اما این موضوع باعث شده که یه تئوری شکل بگیره که شاید وسکر به ربکا علاقه داشته و شاید هم این موضوع قضیه میز داشتن ربکا تو اتاق آلفا تیم استارز رو توجیه کنه. به هر حال این ایستر اگ هم طول کشید تا پیدا بشه. تو بازی بتمن آرکام سیتی اگه روز کریسمس با مرد تقویمی یا کلندرمن حرف بزنین یه سرنخ عجیب بهتون میده. اگه تو 12 تا تعطیلی مختلف باهاش حرف بزنین یه اچیومنت یا تروفی گیرتون میاد. نکته جالب اینجاست که اگه تاریخ کنسول یا پی سی تون رو بذارین روی 13 دسامبر 2004 یعنی روزی که استودیوی راک استدی تأسیس شده یه دیالوگ مخفی درباره بازی آرکام نایت میشنوین. این راز 3 سال طول کشید تا کشف بشه، اونم به خاطر یه کانال یوتیوب مرموز به اسم جی جور که یه ویدیو آپلود کرد و قسمت ابتدایی این دیالوگ رو نشون داد. از اونجایی که اسم اصلی کلندرمن یا مرد تقویمی جولین گرگوری دیه و ژور به فرانسه یعنی روز، احتمالاً یکی از اعضای خود راک استدی این موضوع رو از طریق یوتیوب لو داده. تو بازی مس افکت 3 اگه تو سیاره مریخ توی مسیر خاص بین پنل های خورشیدی راه برین یه روور بهتون نزدیک میشه و یه سر دوستانه تکون میده. این راز 9 سال بعد از انتشار در سال 2021 توسط طراح سابق بایوویر لو رفت. اون حتی نقشه مسیر رو هم کشید. قبل از اینکه شرکت ریر تو دهه 90 با ساخت بازی‌های کلاسیک نینتندو حسابی گل کنه، اوایل دهه 80 میلادی چند تا بازی برای ZX اسپکتروم که یه سری کامپیوتر خونگی 8 بیتی بود منتشر کرد. انگار یه زمانی این شرکت به فکر این افتاده بود که بازی‌های قدیمیش رو شبیه سازی کنه، چون تو بازی گلدنای 007 روی نینتندو 64 میتونستیم به این بازی‌ها دسترسی پیدا کنیم. البته این فقط یه پروژه فرعی بود که ولش کردن و کدهاش غیر فعال شد، ولی هیچ وقت از بازی حذف نشد. 15 سال بعد یعنی سال 2012 یک کاربر این قضیه رو کشفش کرد. دسترسی به این شبیه ساز مخفی خیلی پیچیده است و از نظر فنی کار سختیه، ولی اگه بلد باشین هنوزم تو نسخه اصلی بازی میتونین پیداش کنین. کازومی توتاکا آهنگساز معروف بازی‌های ویدیویی توی هر بازی نینتندویی که روش کار میکنه یه آهنگ ساده 19 نوتی قایم میکنه. معمولا این آهنگ خوب پنهان شده و شکارچی‌های ایستر اگ میدونن که باید دنبالش بگردن، ولی تو بازی پیکمین 2 این آهنگ 2 بار قایم شده. واسه همین پیدا کردن مورد دومش خیلی طول کشید. اول باید بدون کارت حافظه توی گیم کیوب وارد یکی از کیپ دانجن‌های بازی بشین. بعدش باید تو صفحه ذخیره بازی حدود 3 دقیقه و نیم صبر کنید تا این آهنگ همراه با موسیقی اصلی بازی پخش بشه. یک کاربر یوتیوب تو سال 2019 یعنی 15 سال بعد از انتشار پیکمین 2 این ایستر اگ رو کشف کرد. باز کردن کاراکترهای جدید توی بازی‌های مبارزه‌ای همیشه هیجان انگیزه، ولی روش باز کردن شین آکوما توی استریت فایتر آلفا 2 انقدر عجیب و غریبه که تا سال 2021 یعنی 25 سال بعد از انتشار بازی کسی پیداش نکرده بود. یه مادر داشت نسخه سوپر نینتندو رو مهندسی معکوس می‌کرد که این روش رو کشف کرد. اول باید تو حالت آرکید بالاترین امتیاز رو بگیرین و بعد حروف KAJ رو به عنوان S وارد کنین. تو صفحه اصلی بازی باید با کنترلر دوم دکمه‌های L، X، Y و استارت رو نگه دارید. در حالی که این دکمه ها رو نگه داشتین با کنترلر اول باید حالت ورسز مود رو انتخاب کنید. بعد فقط کافیه موقع انتخاب کاراکتر دکمه استارت رو نگه دارین تا بتونید نسخه قوی‌تر آکوما رو انتخاب کنید. بازی پانچ اوت روی NES نینتندو حسابی بین گیمرای قدیمی طرفدار داره. جایی که بوکسور ریزنقشی که به لیدل مک معروفه باید با یه سری بوکسور گنده تر از خودش مبارزه کنه و الگوهاشون رو یاد بگیره تا بتونه شکستشون بده. شاید جالب باشه که بدونین این بازی یکی از اولین بازی‌هایی بود که زمانبندی ضربات و یادگیری الگوی حملات حریف توش مهم بود، چیزی که حالا به شکل تکامل یافته‌تر تو بازی‌های سولز می‌بینیم. در بعضی موارد بازی پانچ اوت سعی می‌کنه یه کمکی هم بهتون
بکنه. در سال 2009 یعنی 22 سال بعد از انتشار بازی، کاربری فاش کرد که تو مبارزه با بالد بول یه فلش دوربین در سمت راست تماشاچی‌ها درست قبل از حمله بالد بول روشن میشه و اگه همون موقع ضربه بزنین بالد بول فوری ناک اوت میشه. ولی یه نکته دیگه هم تو مبارزه دوم با بالد بول و مبارزه دوم با پیستون هوندا هست که تا سال 2016 یعنی 29 سال بعد از انتشار بازی کسی متوجهش نشده بود. یه کاربر ردیت کشف کرد که یه مرد ریشدار تو سمت چپ تماشاچی‌ها سرش رو تکون میده و نشون میده کی باید ضربه بزنین تا هر کدوم از این بوکسورها فوری ناک اوت بشن. بعد از انتشار تریلرهای جدید بازی رزیدنت ایول 9 تا اینجای کار مشخص شده که یکی از شخصیت‌های اصلی بازی جدید رزیدنت ایول دختر جوونی به نام گریس اشکرافت. گریس اشکرافت دختر یکی از شخصیت‌های بازی رزیدنت ایول اوتبریک به نام الیسا اشکرافته. به قتل رسیدن مشکوک الیسا اشکرافت ظاهراً اتفاقیه که دست از سر گریس یعنی دخترش بر نمی‌داره. از اونجایی که